سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این جلسه میخوایم در مورد بلوک‌های بخش صدای اسکرچ صحبت کنیم که بنفش رنگ هستند و کارهای خیلی جالب و خلاقانه‌ای رو با این بلوک‌ها توی اسکرچ انجام بدیم. لطفاً این جلسه رو با دقت ببینید. خب تو جلسه قبل ما با این بلوک‌های بنفش رنگ بخش صدای اسکرچ آشنا شدیم و یاد گرفتیم که برای هر شکلکی که انتخاب میشه 3 تا سربرگ داریم: سربرگ کد، سربرگ کاستیومز و صداها، که توی کد این بلوک‌های دستوری موسیقی و صداها رو میذاشتیم، توی کاستیوم روی جلوه گرافیکی اون شکلک کار میکردیم و در بخش صداها میتونستیم صداهای مختلفی رو به این لیست اضافه کنیم، حالا یا رو خود اسکرچ بودن یا صداهایی که ضبط میکردیم با میکروفون و صداهایی که میتونستیم از روی هارد کامپیوترمون وارد اسکرچ کنیم. یک ویرایشگر صدای خیلی جالب همینجا برامون قرار داد اسکرچ که میتونیم کارهای خیلی جالب و مفیدی روی صداها انجام بدیم، مثلا سرعتشون رو زیاد کنیم، سرعتشون رو کم کنیم، فید این و فید اوت رو توضیح دادم و بقیه موارد رو هم جلسه قبل یاد گرفتیم. همین 3 تا سربرگ رو برای تصویر پس زمینه هم داریم. ببین اینجا نوشته بک دراپس، کد و بک دراپس و صداها، یعنی دقیقاً ما این 3 تا سربرگ رو برای تصویر پس زمینه هم داریم. حالا تو این جلسه میخوایم با این کاربرد بلوک‌های صدا بیشتر آشنا بشیم و یک کارای خیلی جالبی رو با ترکیبشون با بلوک‌های موسیقی انجام بدیم، ترکیبشون با این بلوک‌های سبز رنگ. به خاطر همین من میام و پروژه‌ای که جلسه قبل کار کردیم رو دوباره روی اسکرچ بارگذاری میکنم. به خاطر همین میام توی فایل، لود و همون آهنگ نوایی رو اینجوری وارد اسکرچ میکنم. آهنگ معروف نوایی که موسیقی‌های معروف خراسان هست، یکی از موسیقی‌های معروف خراسان، که اینجوری میزان بندیش رو انجام دادیم و با این بلوک‌های بنفش رنگ صدا اومدیم صداش رو کم و زیاد کردیم. اینجا که گفته بود P صدا رو کم کردیم، اینجا که گفته بود F صدا رو قوی‌تر رو کردیم و درصدش رو بردیم بالا، اینجا هم صدا رو آروم آروم کم کردیم که آخرین میزانمون بود و میخواست قطعه موسیقیمون تموم بشه. حالا توی بلوک‌های صدا اگر دقت کنید اینجا خب ما یک بلوک دیگه هم داریم که روی ولوم کار میکنه. ببین زده ولوم منهای 10، چنج ولوم منهای 10. این بلوکه کاربردش چیه؟ این توی داخل بلوک‌های تکرار، مثلا ببین من این بلوک تکرار رو میارم، خب اینو میذارم داخلش. حالا یه نوت موسیقی که داخلش قرار بدیم، ببین مثلا من اینجا البته میتونیم یه میزان قرار بدیم، مثلا ببینید یه میزان مثلا شماره 3 رو من قرار میدم. درست شد؟ حالا میگم 4 بار تکرار کنه و صدا مثلا از 100% بخواد بشه 0، پس 4 تا 25 تا منهای 25. میبینید الان خوب گوش کنید، هر بار که تکرار میشه این بلوک 25 تا از صدا کم میکنه. ببینید باز 25 تا کم کرد، 25 تا کم کرد و الان اینجا کامل قطع شد چون صدا شده 0. و وقتی که دوباره روش کلیک میکنم خب هیچ صدای پخش نمیشه. خیلی این نکته مهمیه، خیلی اینجا رو خوب گوش کنید. ببینید وقتی که ما یه بلوک دستوری کار کرده، یعنی کارشو انجام داده، الان صدای این شکلک شده 0 و وقتی که من روش کلیک میکنم خب هیچ صدای پخش نمیشه. ببین وقتی نوت موسیقی هم میارم روش کلیک میکنم هیچ صدای پخش نمیشه. میدونید چرا؟ چون صدا شده 0. پس ما اول باید بگیم که صدا برگرده به 100% و بعد این درست میشه. میدونید؟ پس خیلی نکته مهمیه، ما اولش باید بگیم که صدا بشه 100%، بعد 25 تا کم بشه. حالا برای اینکه ما صدا رو ببینیم، برای هر شکلکی میتونیم بلوک ریپورتر ولوم رو روشن کنیم. به این میگم بلوک ریپورتر یا گزارشگر. ما اینجا الان به اون میگه که ولوم چقدره؟ ولوم گیتار، یعنی اسپرایت یا شکلک گیتار. حالا دقت کنید هر بار که 25 تا کم میکنه اینم کم میشه. این شد 75.
پس این بلوک های ریپورتر برای شکلک های مختلف، برای تصویر پس زمینه هم میتونیم ما ببینید. الان من تصویر پس زمینه ریپورتر استیج رو هم روشن میکنم. میبینید الان ریپورتر استیج هم روشن شده و میتونیم روی ولومش کنترل داشته باشیم و ببینیمش که الان چقدر شده صداش. این از این نکته بعد این که اگر یادتون باشه ما موقعی که در مورد ریتم و تمپو مترونوم صحبت کردیم گفتیم که توی موسیقی معمولاً ریتم آهنگ‌ها رو اینجوری تنظیم میکنن که اولین نوت موسیقی صدا محکمتر پخش میشه، بعد مثلا توی یک میزان 4 ضربی ستای بعدی رو یه مقدار آرومتر. پس میتونیم یک چنین کارهایی هم اینجا انجام بدیم. حالا من یه دقیقه نرم افزار مترونوم رو باز میکنم تا شما این رو ببینید. این نرم افزار مترونوممون بود دیگه، درسته؟ من اینجا میکنمش 4 ضربی. میبینید 4 ضربی. حالا میتونیم بگیم که اولی محکمتر باشه و بقیه آروم. میبینید مثلا صداش رو هم میتونم عوض کنم. خب تمپوی این آهنگ نوایی چند بود؟ 76. پس من اینو باید بکنمش 76. الان شد 75. میبینید اینا رو هم میتونیم صداهاش رو هم با اینجا عوض کنیم. صدای اولی یه مقدار بلندتر، این باعث به وجود اومدن ریتم میشه. یعنی ما احساس میکنیم که یک چیزی داره، یک الگویی داره تکرار میشه. مثلا میتونیم الگومون رو تغییر بدیم، بگیم اولی و سومی صداشون بیشتر باشه. حالا اگر بخوایم یه چنین چیزی رو توی اسکرچ بسازیم، خب ما دقیقاً میتونیم توی هر میزان این کار رو انجام بدیم دیگه. مثلا ببینید الان من اینجا وقتی که اینجا موسیقیمون با 70% شروع بشه، خب ما میتونیم مثلا میزان اول، من میام سراغ میزان اول اینجا، من میدونم که اینجا خب داره با 70% شروع میشه، درسته؟ هرچند این بلوک رو احتیاج نداشتیم، ولی میتونیم اینجا مثلا بنویسیم 70%، بعد به محض این که اولین نوت اجرا شد دوباره صدا رو کمتر کنیم، بکنیمش مثلا 60%. حالا این میزان رو گوش کنید. حالا شاید خیلی این تفاوت 20% شاید خیلی خودشون نشون نده، من بیشترش میکنم، مثلا میذارمش 50%. هرچند واقعیتش هم در موسیقی واقعی که اجرا میشه این اختلاف خیلی کمه. ببین اولی محکمتر، صدا بیشتر، و دومی میشه برای نوت‌های بعدی میشه مثلا 50%. یا میتونیم مثلا دوباره الگومون رو تغییر بدیم، بگیم مثلا اول این ضرب و اول ضرب سوم صدا زیاد باشه، بقیه نوت‌ها صداشون کم باشه. پس باید محاسبه کنیم، بگیم برای میزان اول این نیم، این یک. پس اینجا هم دوباره باید بگیم که ولوم 70%. دقت میکنید دقیقاً اینجا که خط قرمز میکشم، برای این نوت صدا بشه دوباره 70% و دوباره بعدش بشه صدا، بعد از این نوت دقیقاً دوباره صدا بشه 50%. میبینید انگار یک الگوی تکرار شونده اینجوری درست کردیم که ریتم رو به وجود بیاریم، اینجا و اینجا صدا قوی تر باشه. میبینید اینجا و اینجا دقیقاً صدا یه مقدار قوی تر بود. پس میتونیم این کارهایی که با مترونوم هم انجام میدیم روی اسکرچ انجام بدیم که معمولا ما این کار رو انجام نمیدیم توی دورمون. یعنی چون اینجا شبیه سازهای موسیقی نیست، ما اینجا داریم با کد نویسی آهنگسازی میکنیم، پس دیگه این ضرب‌های قوی و ضعیف رو ما اینجا رعایت نمی‌کنیم. خب حالا میریم سراغ بقیه این بلوک های بنفش رنگ بخش صدا. کاری که الان میخوایم انجام بدیم اینه که این آهنگ نوایی که توی اسکرچ کد نویسیش رو انجام دادیم
میخوایم با ترانه واقعی و اصلی این آهنگ ترکیبش کنیم. آهنگ نوایی توسط خواننده‌های خیلی زیادی اجرا شده. من توی اینترنت سرچ کردم و این آهنگ رو با صدای آقای محمد اصفهانی پیدا کردم و روی کامپیوترم ذخیره‌اش کردم. حالا برای اینکه اون آهنگ نوایی رو با صدای آقای اصفهانی وارد اسکرش کنیم، خیلی خوبه که بیایم و اون آهنگ رو روی تصویر پس زمینه وارد کنیم. دقت میکنید چون اینجا خلوت‌تر صداهاش. درسته؟ ببین الان ما اینجا اون آهنگ ها رو اینجا وارد کرده بودیم، در صورتی که برای گیتار دقت کنید چقدر این شلوغ‌تره. پس توی تصویر پس زمینه من اون آهنگ نوایی رو، این مال جلسات قبلا، پاک میکنم که دوباره واردش کنم. درسته؟ الان اینجا یک آهنگ هست ولی من اینجا میام و آپلود صدا، اینجا آهنگ نوایی وارد شد. الان ببینید این آهنگ رو ما اینجا وارد کردیم. حالا هر جاشو که انتخاب کنیم اینو بزنیم پخش میکنیم. درسته؟ ما اینجا میتونیم بخش‌های مختلفش رو، حالا مثلا بخش‌های بی کلام داره، بخش‌های با خواننده داره. دقت میکنید؟ من میخوام دقیقاً بخش خواننده‌اش رو انتخاب کنم و با آهنگی که خودمون ساختیم ترکیبش کنیم. یعنی انگار آهنگ شما ساختیم و با صدای آقای اصفهانی اینجا پخش بشه برام. پس خوب گوش میکنیم. اینجا که گروه کوره، فکر کنم از اینجا شروع میشه. آها ببین اینجا این محدودی که انتخاب شد، اینو میزنم کپی تو نیو. ببینید اینجا شد یک فایل نیویی که ببینید از اینجا شروع میشه. حالا اگه اینجاهاش هم خواستیم میتونیم اینجوری پاک کنیم دیگه. مثلا ببینیم الان این یه تیکش رو اینجا میتونم پاکش کنم. دقت کنید اینجا پاک. حالا یک کمی بازم اضافه تر داره، یک کمی دیگه شون پاک میکنم. ببینید دقیقاً از اینجا شروع میشه. یعنی دقیقاً تکرار این دو میزان بود. دوبار تکرار. آها اینجا میرسه به میزان پنجم. ببینید اینجا، حالا اینجا میرسه به میزان 5 و 6. بعد از اینجا به بعد فکر میکنم زیادی باشه دیگه. آها اینجا، اینجا اینجاشو پس پاک میکنم. ببینید ما تا این آهنگمون تا اینجاست، انگار تا اینجاست. درسته؟ حالا باید اینو تنظیماتش رو درست کنیم. پس من اینو هم دیلیت میکنم. آها الان اینجا شد. ببینید دقیقاً این آهنگی که ما با این نوت موسیقی لگویمون مطابقت داره، یعنی میخونه. حالا مثلا من اینجا شو انتخاب میکنم، اینجا. خب کاملا درسته. میبینید الان این بخشی که انتخاب کردیم کاملا با این نوت موسیقی لگویمون همخوان هست. درست شد. پس اینو اسمش هم که 2 هست یادمون میمونه و میایم برای کد نویسی این. دقت کنید اینجا میگم که وقتی که پرچم سبز کلیک شد، این آهنگ نوایی پخش بشه. درسته؟ اینو برمی دارم میارم. میبینید بعد گفتم که این فرق این دوتا بلوک رو هم گفتم. این وای میسه تا آهنگ تموم بشه، بعد میره دستور بعدی یا بلوک بعدی. ببین من اگه یه بلوک بذارم اینجا، این وای میسه تا این آهنگ تموم بشه، بعد میره این. ولی این یکی بلوک خب اون آهنگ رو شروع میکنه به پخش و بعد سری میپره بلوک بعد. خیلی به نظر من این یکی بهتر هست. یعنی ما سعی میکنیم از این یکی استفاده کنیم که چون این آهنگ ها روی ریتم آهنگمون تاثیر میذارن، سعی میکنیم از این استفاده کنیم. حالا ببینید اینجا ما یه پرچم سبز برای این گذاشتیم و میتونیم اینجا هم صداش رو هم تنظیم کنیم دیگه. ببین مثلا الان من اینجا صدای این بخش نوایی رو میذارم 100%. حالا برمیگردیم به گیتار و کد نویسیش رو نگاه میکنیم. اینجا درسته، با پرچم سبز شروع میکنه، اینم که دیگه نمیخوام و کامل الان درسته. حالا ببینید ببینید الان چند تا مشکل داره. یکی این که
این صدای ترانه خب با آهنگ ما شروع نمیشه، یعنی جابجاست، چند ثانیه شاید عقب جلو باشه. و نکته دوم این که هر خواننده و هر گروهی آهنگ رو با یه تمپوی خودش میخونه و اجرا میکنه. یعنی ما الان درسته ما اینو تمپوی 76 تنظیم کردیم، ولی معلوم نیست که این آهنگ با تمپوی چند خونده شده. به خاطر همین ما باید بیایم عددهای مختلف رو برای این آهنگ امتحان کنیم تا تمپوی این آهنگ رو پیدا کنیم. یعنی ما نمیتونیم این آهنگ رو که تمپوش رو تغییر بدیم، چون این بلوک اینجا که کار نمیکنه، این بلوک تمپو رو که نمیتونیم اینجا بذاریم. پس این آهنگ ماست که باید با این تمپوی خودش رو تنظیم کنه، با تمپوی این آهنگ. من قبل از اینکه این جلسه رو شروع کنم چند بار امتحان کردم تا ببینم این آهنگی که ما توی اسکرچ کد نویسی کردیم با چه تمپویی با این ترانه آقای اصفهانی همخوان میشه. خب چند تا عدد رو امتحان کردم، دیدم با تمپوی 70 خب بیشترین هماهنگی رو دارن. پس انگار این آهنگ نوایی توسط این گروه موسیقی با تمپوی 70 اجرا شده. به خاطر همین ما هم باید تمپوی آهنگ لگویمون رو خب که تو اسکرچ کد نویسی کردیم تمپوش رو بکنیم 70. درسته؟ حالا من اینجا یه مقدار صدای این ترانه زیاده، من میکنمش مثلا 40% خب که کمی کمتر بشه، صدای سازمون به گوش برسه. بعد اینجوری پرچم سبز خوب گوش کنید. بازم همخوانی ندارن. میدونید چرا؟ چون این ترانه خب دیرتر داره شروع میکنه نسبت به آهنگ ما. پس ما هم میتونیم از این بلوک صبر کن استفاده کنیم، بذاریمش اینجا. خب از این بلوک صبر کن جلوش چند ثانیه بنویسیم. مثلا من بنویسم 1 ثانیه، ببینیم چه جوری میشه. نه این خیلی دیر شد. مثلا بکنیمش 5 ثانیه، نیم ثانیه. یک کمی بازم دیرتر شروع کرد. مثلا بکنمش 0.4 ثانیه. میبینید میکنمش 0.4 ثانیه، ببینیم چه جوری میشه. تقریبا خوب شد. میبینید این عددش رو باید پیدا کنیم، یعنی باید بارها و بارها امتحان کنیم تا ببینیم با چقدر مکس این آهنگ با این موسیقی دقیقاً هماهنگ میشه. شاید بتونیم کمترش هم بکنیم، مثلا بکنیمش 37 صدم. این یک کمی انگار این زودتر شروع میکنه، ولی تمپومون خوب شد. این تمپومون تقریباً با هم برابرن. خب الان ببینید این آخر آهنگمون خب فید اوت نداشت، در صورتی که ما اینجا توی کد نویسیمون خب اینجا ببینید فید اوت داریم، یعنی اینجوری صدا آروم آروم کم شد ولی صدای ترانه‌مون کم نشد. به خاطر همین میام اینجا و صدا رو که انتخاب میکنیم این آهنگ نوایی 2 یک کمی اولش رو انتخاب میکنم و یه افکت فید اوت بهش میدم. حالا اگر جاشو دقیقاً بخوایم پیدا کنیم میتونیم اینجوری با این دستگیره جابجا کنیم. ببین این دقیقاً میزان آخره، میزان 8م. به خاطر همین من اینو یک افکت فید اوت بهش میدم به این بخشش که اینجوری صدا آروم آروم کم بشه. حالا اگر دوباره آهنگمون رو گوش کنیم میبینیم که کامل درست شده، یعنی این آهنگ داره صداش کم میشه و کدنویسی ما هم فید اوت داره، میزان 8مش اینجوری آروم آروم کم میشه. درست شد. حالا یه مقدارم شاید این مکسمون شاید عددش درست‌تر نباشه، مثلا بکنمش 36 صدم ببینم چجوری میشه. شاید 36 صدم بهتر باشه. باید اینقدر این عدد رو کم و زیاد کنیم تا دقیقاً با هم شروع کنن و بعد که با هم شروع کردن دیگه بیایم سراغ تمپو، یعنی اینقدر عدد تمپو رو کم و زیاد کنیم تا اینا با هم کامل همخوان بشن. پس
چون من عددش رو میدونستم 70، اومدم 70 رو تنظیم کردم، چون دیگه نمیتونستیم وقت زیادی بذاریم برای پیدا کردنش. من بارها عددهای مختلف از 50 60 همه رو امتحان کردم، دیدم 70 بیشترین همخوانی رو داره. پس شما برای آهنگ‌های خودتون وقتی کد نویسیش رو انجام میدید، اول بیاید اون شروعشون رو با هم تنظیم کنید با بلوک ویت یا ثبت کردن و بعد تمپوش رو تنظیم کنید. اینقدر عددهای مختلف رو جابجا کنید تا تمپوی دوتا آهنگ با هم برابر بشه. خب حالا بریم سراغ این بلوک های مربوط به تغییر افکت صدا. ببینید این بلوک های افکت صدا روی این بلوک های موزیک کار انجام نمیدن. یعنی ما نمیتونیم افکت این بلوک ها رو تغییر بدیم. این بلوک ها فقط روی آهنگ هایی که ما وارد اسکرچ میکنیم کار میکنن. یا آهنگ هایی که وارد اسکرچ میکنیم. ببینید تصویر پس زمینه رو انتخاب کردم. تو سربرگ صداها میبینید این لیست، حالا چه صداهای اینجوری که توی اسکرچ هست یا صداهایی که خودمون ضبط میکنیم یا وارد اسکرچ میکنیم، این بلوک های افکت صدا کار میکنن. مثلا من اینجا به این آهنگ کلاسیک پیانو خب میگم که فرکانسش به اندازه مثلا 50 تا بیشتر بشه. ببینید فرکانسش 50 تا بیشتر بشه. همون آهنگ نوایی رو بیارم. ببینید این فرکانسش 50 تا بیشتر شد. یا میتونیم بگیم 50 تا کمتر بشه، منهای 50. چقدر صدا فرق میکنه. حالا پس میتونیم این عددا رو کم و زیاد کنیم و افکت پیچ رو عوض کنیم. این بلوک هم که هرچی افکت صوتی داده باشیم پاک میکنه دیگه. این هرچی افکت صوتی داده باشیم این پاکش میکنه. پس این بلوک ها مربوط به تغییر افکت صداها بود. حالا کار دیگه ای که میتونیم برای این آهنگ انجام بدیم اینه که بیایم و اول میزان ها یا اول هر ضرب خب از صدای درام و سنج استفاده کنیم. پس میام اینجا توی بخش شکلک ها مثلا یه دونه سنج میاریم اینجوری. خب شروع میکنیم برای این کد نویسی کردن. دقت کنید اینو میذارمش اینجا عکسشو. خب حالا اینجا میگم وقتی که پرچم سبز کلیک شد باید تکرار کنه دیگه. میخوایم اول هر ضرب یک صدای سنج بیاد. پس میام توی بخش موسیقی و این افکت های صوتی رو بررسی میکنیم ببینیم کدومش رو مثلا به نظرمون جالب میاد. ببینید اینو فعلا میذارمش. درست شد. اینو میذارمش فقط چون میخوام اول هر میزان این صدای بیاد باید این عددش رو چند بگم؟ آفرین، باید بگم 4. دقت کردید؟ باید بگم 4. فقط تمپوش رو هم حتما تنظیم کنید، یعنی طبق این تمپوی گیتار. ببینید تمپوی گیتار باید 70 باشه. اینجا هم این سنج رو باید میکنم 70. درسته؟ پس اینجوری اول هر میزان صدای سنج داریم یا این صدا رو داریم. حالا میشه صداش رو تغییر داد دیگه. من امتحان میکنم مثلا اینم قشنگه. این صدا رو انتخاب کردم برای 4 ضرب. درست شد.
اما اینجا رو چی وارد کنیم؟ ببین بلوک تکراره دیگه، ببین بلوک تکراره، میخواد بارها و بارها اینو تکرار کنه. این عدد داخلش رو باید محاسبه کنیم. ما میتونیم برای محاسبه کردن این عدده از بلوک‌های بخش عملگر استفاده کنیم. بلوک‌های سبز رنگی که مربوط به مثلا جمع کردن، منها کردن، ضرب کردن هستن. الان اگه من بخوام محاسبه کنم که چند تا میزان باید تکرار بشه، دقت کنید اینجوری 1 2 3 4 5 6 7 8 هر کدومشون هم 2 بار تکرار میشن. پس من میام از این بلوک ضرب استفاده میکنم، میگم 8 ضرب در 2، 8 تا میزان دارم و هر کدوم هم 2 بار دارن تکرار میشن و این نکته 4 هم که رعایت کردم. دقت کردید؟ یعنی میخوام اول هر میزان این صدای بیاد. حالا امتحانش کنیم. خب چه اشکالی داشت؟ اشکال مهمش اینه که اینجا ما یه بلوک صبر کن 36 صدم ثانیه‌ای گذاشتیم ولی برای این یکی نذاشتیم. پس باید اینجا هم این بلوک رو بذاریم که با هم همخوان بشن. اینجا میزنم 36 صدم. دقت کردید؟ حالا ببینید درست شد. حالا اگر اینو بخوایم یه کاری کنیم که هر 2 تا ضرب این صدا رو بزنه، ببینید هر 2 تا ضرب، دقت کردید اینجا میتونیم بکنیمش 2، ولی این محاسباتمون باید تغییر کنه. یه بلوک ضرب دیگه میارم، اینو میذارم داخل این. حالا میگم اینا هر 2 تا، ببینید حالا رو همش که کلیک کنیم میبینید 32 بار. پس این تکرارش باید 32 بار باشه. حالا گوش کنید. اول هر 2 تا ضرب این صدای افکت سنج رو داریم. خب حالا میتونیم اینجوری صداش رو هم کم و زیاد کنیم. یعنی من بلوک ریپورترش رو روشن میکنم اینجا. دقت کردید؟ مثلا برای اینکه صداش زیاد نباشه اینجا صداش رو کمتر میکنم. مثلا میگم صداش باشه 60%. الان صداش کمتر شد. ببینید با این آهنگمون همخونی بیشتری پیدا کرد. یا مثلا 50%. اینجا داریم میبینیمشون دیگه. ببینید تمام درصد صداها رو داریم میبینیم و کامل درسته. حالا اگر بخوایم یک مثلا ساز دیگر رو اضافه کنیم، اینجا میام توی بخش شکلک ها و مثلا درام رو هم اضافه میکنم. حالا این بلوک رو دقیقاً برمیدارم میندازمش روی درام. وقتی که تکون خورد رهاش میکنم. انتقال پیدا کرد. اینجا صداش رو میکنم صدای درام، مثلا بیس درام، یا مثلا صدای اسنر درام. این یکی رو میخوام جوری تنظیم کنم که اول هر ضربم صدا بده. دقت کردید؟ پس اینجا باید بنویسیم 1 بیت، بعد اینو بیاریمش بیرون. حالا محاسبه کنیم. اول هر ضرب ما هر میزان موسیقیمون 4 تا ضرب داره. پس اینجا می‌نویسم 4، 8 تا میزانم داریم. پس اینجا می‌نویسم 8. حالا همه این میزان‌ها داره 2 بار تکرار میشه. درسته؟ پس یه ضرب در 2 هم میخواد دیگه که نتیجهش میشه چقدر؟ 64 تا. یعنی باید 64 تا صدای درام داشته باشیم. بلوک ریپورترش هم روشن میکنم. مثلا اینو میخوام صداش بیشتر باشه، میکنمش 80%. دقت کردید؟ اینجوری ما همه صداها رو درصداشون رو اینجا داریم میبینیم. حالا گوش کنید. حالا کارهای خلاقانه جالبی هم میشه کرد. ببینید اینجا ما 3 تا بلوک داریم خب که مربوط به پخش کردن و استوب کردن صدا هم. ببینید این که صدا رو استوب میکنه هیچی. یعنی ما میتونیم مثلا هر جایی که خواستیم، مثلا الان من تو این جای گیتار میگم که بعد از میزان اول صدا استوب بشه. میبینید بعد از میزان اول صدا استوب بشه. این بلوک بنفش رنگ مربوط به این صدای نوایی هستن. این رو استوب میکنه. حالا گوش کنید. بعد از میزان اول دقیقاً صدای چیز قطع میشه. این
قطع شد. اینجا این دستور استوب رو ما گذاشتیم و صدا قطع شد. اما برای این درام، این بلوک های صدا رو که آوردیم، یه بار قبلا هم گفتم این بلوک صدا رو پخش میکنه و وای میسه تا اون آهنگ تموم بشه و بعدش میره سراغ بلوک بعدی. اما این بلوک صدا رو پخش میکنه و سری میره سراغ بلوک بعدی. حالا اگر ما بخوایم این موسیقیمون رو با افکت های صوتی داخل اسکرچ ترکیب کنیم، خب میتونیم اینجوری از این بلوک ها استفاده کنیم، بعد نتیجه بگیریم که کدومشون بهتره. دقت کنید، مثلا من میام برای این درام تو سربرگ صداها، برای این درام تو سربرگ صداها، مثلا تو بخش انیمال مثلا اینو وارد میکنم، یک صدای پرنده رو وارد میکنم، درسته؟ اینجا حالا توی کد نویسیش خب اینجا میگم که این صدا پخش بشه. دقت کنید، اول اینو امتحان کنید، بعد اینو میذارم اینجا. خب این بلوک رو گذاشتیم. ببینید همه چی رو ریخت هم. چرا؟ چون این بلوک وای میسه تا تموم بشه و بعد میره مرحله بعد. درسته؟ این باعث میشه که ما آهنگمون از ریتم میفته، یعنی ارزش زمانیامون به هم میریزه. خیلی خوبه که ما از این بلوک استفاده کنیم که سریع این صدا رو پخش کنه و بره بلوک بعد رو اجرا کنه. حالا گوش کنید. دقت کردید این خیلی نکته مهمیه، چون این بلوک های صدایی که توی اسکرچ برامون قرار دادن، خب مثلا الان من این سنج رو انتخاب کردم، میام تو سربرگ صداها. خب تو سربرگ صداها مثلا میخوام یه افکت صوتی هم برای این وارد کنم. مثلا این افکت صوتی شاید جالب باشه، اینو انتخاب میکنم. بعد میتونیم افکت های صوتی دیگه رو هم انتخاب کنیم دیگه. مثلا این رو هم میارم. حالا توی بخش کد نویسیش ما اینجا که ارزش زمانی داریم، خب میتونیم از این بلوک پخش صدا استفاده کنیم دیگه. دقت کنید این بلوک پخش صدا با این ارزش زمانی ترکیب میشه، چون این افکت های صوتی اسکرچ هیچ کدومشون بیتس یا ارزش زمانی ندارن. درسته؟ پس ما مجبوریم این بلوک ها رو با ارزش زمانی این بلوک های سبز رنگ موسیقی ترکیب کنیم. پس اینجا مثلا این آهنگ رو ببینیم. حالا شاید این قشنگ نباشه، این یکی رو انتخاب میکنم. خب جالب شد. حالا میتونیم همش رو با هم انتخاب کنیم، درصد صداشو کم و زیاد کنیم، مثلا بکنیمش 60% و گوش کنیم. دقت کردید اینجا صدای پرنده ترکیب شده با این صدای درام و اینجا صدای این افکت صوتی درام ترکیب شده با این صدای سنج و طبق ارزش زمانی اینها دارن کار میکنن. آخرین کاری هم که میخوایم تو این جلسه انجام بدیم اینه که ما بین شکلک های مختلف هم میتونیم ارتباط برقرار کنیم. خیلی اینجا رو خوب گوش کنید، چون بعداً هم با این بلوک های ارسال و دریافت پیام کار خواهیم داشت. ببینید بلوک هایی داریم توی اسکرچ که تو بخش ایونتس هن. این بلوک ها کارشون چیه؟ میان وقتی که به این بلوک ها رسید یک پیغام منتشر میشه و وقتی که این پیغام منتشر شد این بلوک ها خب دستورات زیرشون رو اجرا میکنن. مثلا برای این پروژه ما میتونیم یه کاری کنیم که میزانهای اول توسط گروه کور اجرا بشه و بعد موسیقی شروع کنه. برای یه چنین کاری دقت کنید چیکار میکنم. من اینا رو هم پاک کنم، میام روی این گیتار کلیک راست میکنم، اینو میزنم دوپلیکیت. خب الان دقیقاً این کپی شد، درست شد. حالا اینجا خب میام و سازش رو میکنم ساز مثلا گروه کور، درسته. این بلوک رو هم که میتونیم حذفش کنیم دیگه، کاری به این نداریم. این بلوک رو میندازمش کنار.
چون دیگه نیازی نداریم که این گروه کور با مکس شروع کنه. پس اینجا میتونیم این بلوک ها رو هم، این رو بذاریم اینجا و این رو هم بذاریم اینجا، بقیهش رو هم که دیگه نمیخوام. یعنی 4 تا میزان اول توسط گروه کور اجرا بشه. دقت کنید. حالا مثلا میتونیم گرافیکش رو هم عوض کنیم دیگه. مثلا اینجا من روی این ذره بینه میزنم، توی بخش موسیقی مثلا یک خواننده میاریم اینجا. این میشه برای گروه کورمون. درسته؟ حالا این 4 تا میزان رو که اجرا کرد یه پیغام منتشر کنه. یک پیغام منتشر کنه. بقیه موسیقیمون زمانی که پیغام رو دریافت کرد شروع کنه. ببینید از این بلوک استفاده میکنم، میگم وقتی که پیغام رو دریافت کردی شروع کن. به اینم میگم وقتی که پیغام رو دریافت کردی شروع کن. این هم به همین صورت و صدای ساز گیتارمون هم به همین صورت. حالا میتونیم تو سازهاش رو هم بگردیم، مثلا یک ساز دیگه انتخاب کنیم براش، مثلا پیانو، این دفعه با پیانو گوشش کنیم. ببینید الان داره گروه کور اجرا میکنه. تا اینجا گروه کور، بعد اینجا یه پیغام منتشر میکنه. ببین گروه پیغام رو منتشر کرد، اینا شروع کردن. دقت کنید اینجا پیغام دریافت شد، اینجا دریافت شد، اینجا هم دریافت شد و برای ساز پیانومون هم دریافت شد. حالا اگر صدای اینا زیاده مثلا میتونیم صداهاشون رو خیلی کمتر هم بکنیم دیگه. مثلا این بکنیمش 30%، اینم بکنیمش 30% که صدا خیلی کمتر باشن. میبینید اینجوری پس خیلی کارهای جالب و خلاقانه میتونید بکنید با این بلوک های بنفش رنگ بخش صدا و همینطور بلوک های ارسال و دریافت پیامی که تو بخش ایونتس هستن. اینجا این بلوک ها میان و با ارسال و دریافت پیام بین شکلک های مختلف و شکلک ها و تصویر پس زمینه ارتباط برقرار میکنن. حالا به عنوان تمرین این جلسه از شما میخوام که این آهنگ خوشحال و شاد و خندانم که توی اسکرچ کد نویسیش کردید رو با این آهنگ ترکیبش کنید. درسته این آهنگ رو من از توی اینترنت پیدا کردم، حالا لینکش رو هم براتون میذارم که دانلودش کنید، ولی بیاید و با این آهنگ ترکیبش کنید. فقط نکته مهم اینه که اون میزان صبری که باید اول آهنگ بذارید تا با این آهنگ همخوان بشه رو تنظیم کنید. از ویرایشگر صدای اسکرچ استفاده کنید. عدد تمپوش رو پیدا کنید. یعنی من امتحان کردم با 2-3 تا بالا و پایین این عدد میتونید تمپوش رو پیدا کنید و کار بعدیتون اینه که الگوهای تکرارش هم پیدا کنید. مثلا 1 بار تکرار بشه، این 2 بار، یا مثلا این 3 بار تکرار بشه. یعنی با یک الگوی تکراری این آهنگ با این شعر هماهنگ میشه. خب پس الگوی تکرارش هم باید پیدا کنید. مثلا این کلن 2 بار تکرار بشه، این کل این بخش 3 بار تکرار بشه. می‌بینید ممکنه الگوهای تکرار مختلفی داشته باشه، ولی شما با خوب گوش کردن به موسیقیتون و این ترانه میتونید خودتون الگوی تکرارش رو هم پیدا کنید. بعدش بیاید با سازهای مختلف ترکیبش کنید و یک کار خلاقانه و جالب بسازید. خیلی ممنون از توجهتون. خداحافظ. 1 2 3 4 خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو میدانم. خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من، شادانم. در دلم غمی ندارم، زیرا از حال من جانم. 1 2 3 4 خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو میدانم. خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من، شادانم. در دلم غمی ندارم، زیرا از حال من جانم. 1 2 3 4 خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو میدانم.
مؤسسه خیریه حمایت از کودکان مبتلا به سرطان